درود دوستان گرامی. آستین دو تکه کت مناسب مانتوهای کتی که در حال حاضر کاربرد زیادی دارن رو میتونید به روش بسیار آسان تهیه کنید. در این آموزش الگو و دوخت کامل اونو براتون توضیح دادم. اگه آموزش براتون مفید بود نظرتون رو کامنت و کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم انتخاب کنید تا کلیه آموزش‌های قبلی و بعدی رو دریافت کنید. لایک های شما باعث میشه که این آموزش در اختیار افراد بیشتری قرار بگیره. برای تهیه الگوی آستین دو تکه کت و پالتو و مانتو به کادری نیاز داریم به عرض 1/2 دور بازو به اضافه 2 تا 3 سانت و به قد آستین. به اندازه عرض کادر از دو طرف طول کادر پایین میایم و با یک خط اینا رو به هم وصل میکنیم. مربعی به دست میاد که دوباره اون رو تقسیم بر 2 میکنیم. حالا 4 تا مربع در قسمت بالای آستین داریم که به ترتیب از خط وسط این مربع و در تاج آستین در طرفین 1 سانت و در وسط سمت راست 1.5 سانت جدا کرده و به هم وصل میکنیم. هر دو طرف سمت بالای لوزی را تقسیم بر 3، 1/3 قسمت بالای سمت راست 1.5 سانت و 1/3 بعدی را 1 سانت داخل میریم. همین کار را برای سمت چپ بالای آستین انجام میدیم ولی اندازه‌ای که بالا میریم 1 سانته. اما قسمت پایین لوزی هر دو طرف تقسیم بر 2 و 1 سانت پایین میایم و هلال حلقه آستین را رسم میکنیم. سپس کادر را رولت میکنیم به همین شیوهی که میبینید تا آستین تکمیل بشه. در سمت راست کادر آستین 4 سانت داخل رفته و خط موازی با کادر آستین را رسم میکنیم. خط آرنج را هم رسم میکنیم و به 1 سانتیمتری های جدیدی که روی مچ علامت زدیم وصل میکنیم. سپس این قسمت را قیچی کرده و به موازات خط سمت چپ کادر آستین اضافه میکنیم. پنس وسط کادر را به اندازه‌ای در نظر میگیریم که باقی مانده مچ آستین به دست بیاد.
این پنس رو دور ریز میکنیم. موقع برش پنس کادر آستین به 2 قسمت تقسیم میشه و به این ترتیب آستین 2 تکه مناسب انواع کت و پالتو و مانتو به دست میاد. بعد از اینکه هر 2 قطعه آستین رو گذاشتیم روی پارچه و علامت گذاری کردیم، حالا باید کار دوخت رو انجام بدیم. دقت کنین این علامت و این علامتی که اینجا زدم برای اینه که مشخص کنم پشت پارچه کدومه. اینجا 1 خط کشیدم، این قسمت هم 1 خط کشیدم، یعنی این 2 خط به هم دوخته میشن. اینجا 2 تا خط کشیدم، اینجا هم 2 تا خط کشیدم، پس این 2 تا هم به هم دوخته میشه که قبلا روی الگو اینها را مشخص کردیم که هر کدوم از اینا کدام قسمت از آستین هستن. و کار دیگه ای که الان من انجام دادم روی این پارچه، ببینین اینجا یه چرت کوچک زدم، همچنین روی این قطعه هم یه چرت کوچک اینجا زدم. این 2 تا چرت رو اگه روی هم منطبق کنم، اینا خط آرنج بودن که روی الگو قبلا ما اینو علامت گذاری کردیم. حالا اینجا رو این 2 چرت رو روی هم منطبق میکنم، سوزن میزنم. وقتی این کار رو میکنم دیگه بقیه کار خودش مشخصه. ببینین اینجا به این قسمت باید سنجاق بخوره و این قسمت هم به این قسمت دیگه باید سوزن بزنم و آماده دوخت بکنم. موقعی که این خط دوخت رو انجام دادم، اینو سردوز میکنم، این خط دوخت رو اتو میکنم، چون بعدن که میخوام این قطعه این خط دوخت بعدی رو انجام بدم، اتو کردن این خط سخت میشه. به خاطر اینکه اینجوری نشه میام ابتدا بعد از اینکه اینو سردوز کردم اتو هم میزنم و بعد از اینکه اتو زدم دوباره همین کار رو انجام میدم. اینجا روی خط آرنجی علامت دارم، اینجا هم روی خط آرنج یه علامت دارم، اینو یه سوزن میزنم، از این به پایین و یه سوزن و از این به پایین هم با سوزن فیکس میکنم روی هم و خط دوخت اینم انجام میدم و بعد دوباره این خط دوخت رو هم سردوز میکنم هم اتو میزنم که آستین آماده بشه برای اینکه وصل بکنم روی بالاتنه. بعد از اینکه دوخت یک طرف آستین رو به این شکلی که می‌بینید زدیم، سردوز کردیم و اتو کردیم، دوخت طرف بعدی رو هم به همین شکلی که دوخت این طرف رو زدیم اونم به همین شکل سردوز میکنیم و بعد اینو اتو میکنیم. موقعی که این تموم شد به این شکلی که می‌بینید آستین آماده میشه. که این آستین اگه دقت کنید این قسمت آستین یک مقدار حالت خمیده داره و این قسمت هم برعکس این قسمت یک مقدار بیرون آمده است، مقدار بسیار کمی. که این شکل آستین رو ببینین، فرم آستین دست چجوری توی بدن میسته همین فرمی رو پیدا میکنه. اگه به دقت کنین به کت مردانه 2 تیکه این حالت رو دارن. این هم قسمتی که دوخت زدیم. بعد از اینکه اتو کردیم ببینین خط‌ها رو، این خط و این خط رو دقت بکنید که زیر بغل قرار میگیره. حالا برای اینکه من بخوام اینو وصل کنم به حلق آستین بالاتنه، باید خط موازنه این وسط با توجه به الگویی که دارم یه علامت، یه چرت اینجا بزنم، خط موازنه تاج آستین رو هم همچنین یه علامت، یک چرت اینجا بزنم، این قسمت رو تطبیق بدم و جداگانه این قسمت رو هم تطبیق بدم. همیشه باید ما کاری بکنیم که این حلقه آستین حدود 3 تا 4 سانتی متر بیشتر باشه از حلقه آستین بالاتنه، چون میخوایم از این قسمت و این قسمت به بالا رو خورد بدیم روی تاج آستین، ولی از این قسمت به پایین تا برمیگرده روی این قسمت به حالت معمولی و ساده روی حلقه آستین بالاتنه دوخته میشه. و نکته هم که باید بهش توجه بکنیم، ببینیم این حالتی که رو به جلو کمی خمیده شده، ببینیم این قسمت یک مقدار
کم رو به بیرونه، ولی این قسمت رو به داخل آستینه. این آستین رو باید متوجه بشیم که این آستین سمت راسته، یعنی این قسمت رو به دگمه کته و این قسمت در روی آرنج قرار میگیره. باید به این نکته خیلی توجه بشه که آستین بعدی برعکس اینه که روی دست سمت چپ دوخته میشه. این نکته رو هم خیلی بهش دقت کنین، اشتباه نکنین. اگه اشتباه بکنین آستین رو به عقب برمیگرده. روی این علامتی که قبلا زیر حلقه آستین مشخص کرده بودیم یه سوزن میزنم. تاج آستین هم که قبلا علامتش رو مشخص کرده بودیم، اینم یه سوزن میزنیم که مشخص بشه و وسط تاج آستین کجاست. و با توجه به این قسمت شما میتونین تشخیص بدین که این قسمتی که یکم رو به بیرونه روی آرنج قرار میگیره و این هم روی داخل بازو قرار میگیره. دوخت خط سرشانه رو به این شکل برمیگردانیم. ببینین این قسمت سرشانه بود و تاج آستین رو منطبق میکنیم روی این نقطه. ببینین اینجوری تا آستین رو داخل این حلقه که قرار بدم، تاج آستین و سرشانه روی هم منطبق میشن و این سوزنی که اینجا زده بودم روی سرشانه دقیقاً این دوتا روی هم منطبق میشن که قبلا روی الگوی آستین اینها رو کاملا مشخص کردیم که کجاست. منم یه سوزن میزنم. عین همین کار رو برای خط دوخت پهلو انجام میدم. اینجام که وسط آستین بود، زیر بغل آستینه و این هم همچنین. ببینین خط دوخت پهلوها که اتو زدم، این دوتا را هم که با هم منطبق بکنم، دوباره اینجا را یه سوزن میزنم به این شکل. حالا باید اینها به هم دوخته بشن. این قسمت آستین روی این قسمت دوخته میشه و این قسمت هم که روی این قسمت دوخته میشه و متوجه شدین که یک مقدار اینجا آستین به نسبت حلقه آستین بالاتنه آزادی داره. این برای اینه که آستین روی سرشانه حالت افتاده پیدا نکنه، که اگه دیدین نمیتونین زیر چرخ این دوخت رو در بیارین، بهتره که اینو ابتداعاً کوک بزنیم و بعد بذاریم زیر چرخ. موقع دوخت از خط زیر بغل کار دوخت رو شروع میکنیم و رو به داخل آستین، یعنی این الان من اینجوری این خط دوخت زیر بغله میذارم زیر چرخ و آستین رو به منه.